انسان همیشه به تربیت و دانش و آموزش نیازمند است. بزرگان علم و ادبی ملت ما و حکیمان و فرزانگان عالم یک سمت اساسی فعالیت ایجادی خود را به ترنم اخلاق حمیده، وسیع نیکی و نکوکاری و انسان دوستی بخشیدند. گاهی آشنایی از روزگار یک شخص می توانسته است تخیل انسان را دیگر کند و برایش جاده تازه را در زندگی پیشنهاد نماید. قهرمان نوبتی برنامه پیراهه انسان نجیب است که تمام زندگی خویش را صرف تعلیم و علم نموده است. اکادمیک اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان، خادم دولتی محمودزاده محکم اعظم زاده شهر استرافشان است. او در این مکان آخری سالهای 50 قرن 20 به دنیا آمده است. پدر و مادر محکم از زمره والدین سرفرزند به حساب می رفتند. از زمان کودکی صحیفه های گوناگونی حیات پیش رو می آید. این پیش از همه مهنت، خوانش، فعالیتی که به پدر و مادر یاردم رسانیدن، این همه در خاطرات هست. زیرا ما در شرایطی به وای رسوندیم که در عائله سرفرزند پدر و مادر صاحب 11 نفر فرزند بودند. پدر بزرگوارش اشتراکچی جنگ بزرگی وطنی بود. مادر مهربانش خانشیم و از درس زندگی تعلیم خوب گرفته. محبتی به پایان مادر بود که همه فرزندان تربیت خوب گرفته بودند. شادروان پدری عزیزمون بعد جنگ بزرگ وطنی سالهای زیاد در مقامات ملیسه فعالیت می بردند و صاحب یک چند مکافات‌های دولتی بودند. شادروان مادر عزیزمون صاحب خانه‌زن بودند. به فعالیت گسترده عاید به تربیت فرزندان مشغول بودند. و بسیار حیات آنها برای من شخصا یک سبق بود. سبق زندگی آموختیم از آنها. زمان نورسی و مکتبخانه محکم جان در زادگاهش سپری می شود. او تعلیم اولیه را در مکتب میانه رقم 32 به نام کیروف گرفته است. او می گوید هرچند آن زمان وضع مکتب جوابگوی روز نبود، ولی آموزگارانی بودند که در کار خویش صمیمیت داشتند. البته شرایط مکتب را چنین شرایط امروز برای مکتب ها هستند مقایسه کردن ممکن نیست. من در نظر دارم بعضی مادی تکنیکی خودی مکتب ها که امروز من روی به ترقی نیادن تاجیکستانی عزیزی ما مکتب های زمانوی بنیاد گردیدن، صف استادان زیاد شدن. اون وقت استادان خیلی کم بودن، یکی دانش قوی داشتن، مهنت میکردن و ما طفیل مهنت آنها ما شاگردان صاحب معلومات گردیدیم. لیکن شرایط مکتب نه اونقدر قناعت بخش بود به شرایط های همون وقت. البته هنوز از زمان مکتبخانه محبت فنهای جمعیتی در دل کوچکش موج میزند و آرزوی حقوق‌شناس شدن را میکند. انتخاب او نه تنها برای خودش، همزمان برای والدان و استادانش پسند آمده بود و البته با دعای خیر او را به پایتخت مملکت شهر دوشنبه بهر تحصیل گذرانیدند. انتخاب کس من بیشتر فنهای جمعیتی را میپسندیدم و شوق میل داشتم به فنهای تاریخ، حقوق، جامعه شناسی و علاقه در صنف هشتم وقتی که به ما انکت را پیشنهاد کردن، انکت در اونجا یک چند سوال ها بود. با یک سوالی که آینده شما کدام کسب رو انتخاب میکنید، من علاقه نوشته بودم، پاسخ دادم که من کسب حقوق شناسی هستم. و سال 1974 مکتب میانه رقم 32 شهر استرافشان رو ختم کردیم و بعد خودی همون سال به فاکولته با هدایت پدر، دعای نیک پدر، مادر و فاکولته حقوق دانشگاه دولتی اون وقت تاجیکستان، حالا دانشگاه ملی تاجیکستان شامل گردیدیم.
برای داخل شدن در دانشگاه دولتی تاجیکستان امروزه دانشگاه ملی تاجیکستان شمار داوطلبان خیلی زیاد بودند. به خصوص برای فاکولته حقوق‌شناسی آن سال نزدیک به 1000 نفر حجت سپاریده بود که از این میان بیش از 90 نفر داوطلب صاحب نام دانشجویی می‌گردید و میان آنها محکم جان هم بود. در امتحان اول همگی 98 نفر از همین 1000 نفر بهای مثبت گرفتند. حتی من در خاطر دارم از موضوع انشا از کرمل لاهوتی من انشا نوشته بودم و سزاوار بهای 4 هم گردیدم، لیکن اون وقت با بهای اعلی ختم کرده بودیم، برای ما غیر ششتاش بود که برای چی ما بهای 4 گرفتیم. بعد فهمیدیم که یگان نفر همون سال بهای 5 نگرفته بود، همگی 14 نفر بهای 4 گرفته بودن، یکی از آنها در قطار آنها من بودم. فضای علمی دانشگاه استادان بزرگ و دوستان زیاد از گوشه و کنار تاجیکستان مثال عائله بزرگ بودند که زندگی محکم جان را پر می کردند. هنوز از سالهای اول دانشجویی او اعضای محفل‌های حقوق‌شناسی می شود و محبت استادان نسبتش بیشتر می گردد. در فاکولته حقوق‌شناسی اون وقت نه اونقدر شماره زیاد داخل می شدند، همگی 50-60 نفر در گروه تاجیکی و گروه روسی هم عمل میکرد و در فاکولته من بار اول نمایندگان هر گونه ناحیه‌های کشور رو واخوردم. بعدتر با آنها دوستی پیدا کردیم، برادری پیدا کردیم. در فاکولته در گروه روسی باشد نمایندگان دیگر دولت‌ها داخل میشدند و بودند از تمام جمهوری‌ها در فاکولته حقوق‌شناسی سبق می‌آموختند و گفتن ضرور است که آن وقتها برای فاکولته به داخل شدن سابقه کاری 2 ساله لازم بود و همین خیلی شد که بار اول یا که بار دوم به مقدار 10 نفر آنها هم شامل شدند که عموما سابقه کاری نداشتند. شناسایی ما با محکم محمودزاده سال ماه اوگوست سال 1974 آغاز یافت. آن زمان ما نوکک بچه‌های دهاتی ساده‌ای همان دور و زمان در دل یک جهان آرزو و امیدها برای داخل شدن به دانشکده عالی و مخصوص ما به فاکولته حقوق‌شناسی دانشگاه دولتی تاجیکستان آمده بودیم. در وقت حجت سپاری دیدم او را که یک فرد بچه میان خط میان جوسه گندم گون سیمای تاجیکانه داشته و در حال به من معلوم گشت که او خلق و اطوار خوب دارد. با خود خلاصه کردم که با این نفر دوستی کردن ممکن است. استاد محمود را هنوز از دوره‌های دانشجوییش می‌رسیم. یکی از دانش‌های اعلیخوان شناخته شده بود که وی راهبر پروژه‌های علمی، هم وقت پروژه می‌گفتن، پروژه‌های علمی دانشجویان بود که هم بر راهبری می‌کرد. با معروضه‌های خوب هم برآمد می‌کرد. بعداً من در دوره‌های پختچینی هم می‌دیدم. این یک شخصی با تحمل، با صبر، صبریت اون یک نمونه عبرت بود که همه رفیقان را با تحمل گوش کرده بعد فکر اندیشه میگفت. یعنی تواضع شنیدن همصحبت را در نگاه هم کسبی هم علمی داشت. سالهایی که ما اسپیرانت بودیم در خوابگاه مشهور گیپرزه که آنجا اسپیرانتان و معلمان متخصصان و معلمان جوان دانشگاه ملی و اکادمی علم ها زندگی میکردند، منزل داشتند. از همون سالها که ما هم نو اسپیرانت شده بودیم، استاد اون وقت علاقه نامزد علم بودند، از جمله عالمان شناخته جوان شناخته جمهوری محسوب می شدند. از همون دوره شناس هستیم و در همین طول قریب 40 سال است که استاد رو می شناسیم. از بسیار فضیلت های نیکی، فضیلت های خجسته انسانی استاد آگاه هستیم، آگاه شدیم و نه فقط یک برادر
балки ҳамчун як шахси пайрав ва шогирд ҳам худро эҳсос мекунем. маҳкамҷон донишгоҳро бо дипломи аъло хатм мекунад. давомоти хуби ӯро ба назар гирифта устодон пешниҳод менамоянд то ӯ ҳамчун омӯзгор дар факултет монад. пешниҳоди устодонро маҳкамҷон рад карда наметавонад ва ба фаъолияти омӯзгорӣ ва таҳқиқоти илмӣ оғоз мекунад. мудири кафедраи ҳуқуқи гражданӣ он вақта донишгоҳи миллии факултети ҳуқуқ профессор Ойгензих Виктор Аркадьевич, устодони варзида дар соҳаи ҳуқуқ Шариф Тавой Назарович, Ҳалим Салимов, Шуғумурод Менглиев ва даҳҳо дигарҳоро номбар кардан мумкин ки барои ташаккулёбӣ ман ҳамчун олим, педагог ва баъдтар ҳамчун ходими давлатӣ саҳми арзанда гузоштам. соли 1984 мо омада ҳуҷҷат супорида баъд аз дохил шудан дар курси аввал устод аз фанни ҳуқуқи римӣ ба мо дарс гуфтанд. баъдтар дар курси чорум аз ҳуқуқи оилавӣ ҳам дарс гуфтанд. яъне ман маҳкам аъзамиро ҳамчун устод мешиносам, ҳамчун устоди ниҳоят сахтгир, вале роҳбари ҳалиму хоксор. аввалин мақолаи ман дар рӯзномаи омӯзгор ва дар як он вақт журнали маҷаллаи коммунисти Тоҷикистон чоп мешуд. албатта мақолаи ман характери сиёсӣ надоштам. ман дар самти ҳуқуқи оилавӣ фаъолияти илмӣ бурдам, чоп шудаам. ҳамин тариқ соли 1986 ӯ дар мавзӯи нақши ҳуқуқи оилавӣ дар барпо доштани ақди никоҳ дар Тоҷикистон рисолаи номзадӣ ва соли 1991 соҳиби унвони дотсенти ҳуқуқи гражданӣ мешавад. рисолаи докторияшро соли 1998 дар шаҳри Москав ҳимоя мекунад. дар шароити хеле душвори рушди муносибатҳои ҷамъиятӣ таҳқиқи яке аз соҳаҳое ки ба манфиати кулли ҷомеа тааллуқ дорад, ман оиларо дар назар дорам. хеле масъалаи мубрам ва тақозои замон аст ва таҳқиқотҳое ки дар асарҳои маҳмудзода маҳкам аъзам оид ба илми ҳуқуқи оилавӣ карда шуданд, аз ҷиҳати илмӣ хеле пурсамар ба ҳаёти имрӯзаи ҷомеаи мо мувофиқ ва дурнамои инкишофи ин соҳаро муайян мекунад. гуфтан мумкин аст ки дар ҳамин самти ҳуқуқшиносии масъалаҳои оила маҳкамбой аъзамович як олими соҳибмактабанд. чандин нафар шогирдонро ба воя расондааст, онҳо номзадои илм шуданд, докторои илм шуданд. солҳои тӯлонӣ муаллими кафедраи ҳуқуқи гражданӣ факултаи ҳуқуқи донишгоҳи давлатии Тоҷикистон кору фаъолият карда омад ва дар ҳамин ҷода ӯ албатта ба илм ҷиддӣ машғул буд. дар тарбияи кадрҳо ҳиссаи худро мегузошт ва дарҳол ӯ баъди гузаштани чанд сол рисолаи номзади илми ҳуқуқшиносиро ҳимоя намуд ва ин унвонро соҳиб гашт, ки албатта ин кори осон набуд барои як писари деҳотие ки ба шаҳр омада буд ва дар шаҳр ҷой ва нақш ва мавқеи худро ёфтан, хусусан дар ҷодаи илм, дар соҳаи илм ҷои худро ёфтан кори басо хеле мушкил аст. лекин ӯ қобилиятҳои ӯ, дониши ӯ, талошҳои ӯ, ғайрату матонати ӯ имкон дод ки ӯ дар соҳаи илм ҷои худро ёбад ва номзади илмҳои ҳуқуқшиносӣ гардид. баъди ба даст овардани истиқлол
جمهوری صاحب استقلال تاجیکستان معلم محمودزاده یکی از اولین شخصانی بودند در قطار حقوقشناسان دیگر که برای تشکل حقوقشناسی ملی ما، برای آنکه حقوقشناسی به تشکل اساسهای ملی دولتداری ما خدمت کند، خیلی کارهای مهمی علمی را هم در سمت نظریه و هم در سمت عملیه علمی حقوقشناسی انجام دادند و اون خدمت هایی که استاد در زمینه کتاب ها، رساله ها، مقاله های سرشمار خود در داخل کشور، بیرون از کشور تالیف کردن، نشر کردن، واقعا در شکلگیری نظریات ملی دولتداری ما که اساسش جامعه حقوق بنیاد است خیلی نقش روشن گذاشته است. محمودزاده محکم اعظم سالهای 1979-1993 به حیث اسیستنت، اسپیرانت، معلم کلان، دوسنت و پروفسور کافدرا در دانشگاه دولتی تاجیکستان ادای وظیفه نموده است. سالهای 1993-2006 معاون دکان فاکولته حقوقشناسی دانشگاه ملی تاجیکستان بود. سالهای 2005-2010 عضو مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس کمیته مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان. سالهای 2006-2009 معاون راهبر دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان. از سال 2009 تا 2019 در وظیفه رئیس سود کنستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان فعالیت نموده است. از سال 2010 این جانب عضو ریاست اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان است. از دوره‌ای که این کس اسپرانتور می‌خواندند من این کس شناخته گرفتگیم. بعدتر همین خیلی شد که ما چند سال با هم در پارلمنت و در سود کنستیتوسیونی با هم کار میکردیم. بعدتر در اکادمی و سالهای دراز با هم کار میکنیم. من یک دو سه چیز همین فهمیده گرفتم. یکم این که محکم اعظمویچ خیلی پخته کار همچون پداگوگ، خیلی دقیق و نکته سنج همچون محقق و خیلی علیم و مهربان همچون دوست می باشند. دوست خیلی مهربانند و من مشاهده می کنم که مناسبتشان با شاگردانشان هنگامی که اونا برای کنسولتاسی نزدشان می بیایند همین خیلی لیمانه است. مثل آن که با دوستان مناسبت میکنند و شاگردان نیز همین خیلی علیم و مهربان هستند. و قلم همین شخص همچون تهیه‌گر به واسطه تهیه کودکس عالی جمهوری هم تعلق دارد. از این لحاظ گفتنی هستم که محمودزاده محکم اعظم نه اینکه عالم نظریه بلکه شخصیتی خیلی با تجربه عملیاتی هم می باشند و در طول چندین سالی که همین کودکس قبول کرده شده است با او بعضی تغییر و علاوه ها وارد کرده شده و امروز ما و شما از وی با ثمرانکانه استفاده میبریم. استاد همچون عالم زبردست آموزگار هم رسالت خود را خیلی در سطح بلند اجرا نمودند. کتاب‌های استاد هم حقوق ریمی، هم حقوق عائلوی، هم حقوق مدنی امروز، تفسیرات آن به این کودکس ها در ترغیب و تشویق کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان، تفسیر کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان بسیار سهمی ارزنده دارند. در این هنگام فعالیت برای رشد دولت دموکراتی و حقوق بنیاد، حمایت منفعت‌های ملی، حفظ و احیای ارزش‌های تاریخی و فرهنگی، حفظ حقوق و آزادی‌های انسان و شهروند، تأمینات ولایت قانون و عملی گردیدن هدف‌های نیک و سازنده کشور تلاش نموده است. نتیجه ثمره مهنت‌ها و این چنین البته قدردانی از جانب رهبریت کشور که زحمت‌های من رو قطع کردن و این باعث آن شد که من در همین سه شاخه حاکمیت فعالیت برم. در دوره استقلالیت یکی از اساسهای بنیادی صاحب کسبی این کس
به اساسهای کنیسیانی دقت دادن آنها در دوره در دستگاه اجرای کارگرشان است که با رهبریت با امر جناب عالی تفسیر علمی عمومی کنستیتوسیا تصویر یافت که به همه رکن به قشرهای جامعه بود زیر تحریر استاد محمود عطاب رسید. خدمت‌های محمودزاده از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان با اردن اسماعیل سامانی درجه 2، اردن اتحاد دولت‌های مستقل، مدال جشنی 20 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، علوچی معارف خلق جمهوری تاجیکستان، حقوقشناسی شایسته جمهوری تاجیکستان، سودیای درجه عالی اختصاصی، مدال جشنی 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان و دیگر افتخارنامه و سپاسنامه ها قدردانی شدند. امروز من اقرارم و افتخار میکنم که او در جامعه تاجیکستان خصوصا در دایره حقوقشناسان جای، موقع و نقش خاصه خود را پیدا نموده است. او امروز شخصیت بزرگ می باشد، چه در جاده علم، چه در جاده کارهای جمعیتی و دولتی، خدمت دولتی، در جاده عائله‌داری و فرزندداری، در جاده تربیه کادرها و نسل نورس محکم محمودزاده حصه کلان دارد. محمودوف در آماده نمودن کادرهای ساحه حقوقشناسی راستی گپ سهم نمایان دارد. سهم نمایان آن در آن ifade می شود که این کس از شروع کارشان چون یک حقوقشناس کامل و چون یک انسان گویم پاک وجدان و راستکار که بودند و هستند و همین راستکاری و پاک وجدانی و همین مناسبت عادلانه به گرد و اطراف، به شاگردان، به همکاران الکی یک بنیادی است، یک مخزنی است برای تربیه نسل نورس در راه راست، در راه واقع‌نگاری، در راه مثلا تأمین نمودن عدالت. خودش یک نمونه عبرت است. در زمان استقلالیت به ما امکانیتی وسیع فراهم آورده شد که در جاده حقوق و گذراندن اصلاحات حقوقی ما فعالیت گسترده را بریم. در حقیقت مثلا من در نظر دارم قبول شدن صنعت‌های ملی. در این جاده هم من همچون عضو گروه کاری، راهبر گروه کاری در قبول شدن قانون‌های ملی جمهوری تاجیکستان درباره جشن و مراسم‌های ملی در تاجیکستان، درباره مسئولیت پدر و مادر، درباره برای تعلیم و تربیت فرزندان من اشتراک بی‌واسطه کردم که با تشبث بی‌واسطه پرزیدنت مملکت محترم امام علی رحمان از جانب پارلمان قانون قبول شد و امروز چنانکه که دیده ایستادید بسیار نتیجه خوب داده ایستاده است. این چنین گذراندن اصلاحات حقوقی در تاجیکستان عملی شده ایستاده است. این را ما عرضه می‌کردیم. ما پابند آن قانون‌هایی بودیم که در مرکز برآورده می‌شدند و اجرا می‌کردیم. ما امروز تمام شرایط‌ها فراهم آورده شده است که ما توانیم با نظرداشت منفعت‌های ملی قانون‌های خود را قبول کنیم. محمودزاده محکم مؤلف بیش از 70 کتاب علمی و تعلیمی بوده. امروز محصول ایجاد او در تمام دانشگاه و دانشکده‌های جمهوری تاجیکستان استفاده می شود. محمودزاده می گوید که سال 2024 اعلان گردیدن سال معرفت حقوقی از جانب اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان بهر تحکیم دادن دانش‌های حقوقی شهروندان بسیار مهم است و در این جاده باید دانشمندان و آموزگاران بسیار فعال باشند.
با تشبس پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان سال 24 سال معرفت حقوقی اعلام گردید. حتی فرمان به تصویب رسید، فرمان پرزیدنت. امروز ها تمام جامعه کوشیده ایستادند که برای تجلیل کردن سال 24 هم سال 30 سالگی قبول کنستیتوسی مملکت و هم سال معرفت حقوقی یکشان چاره‌بینی ها گذرانند. زیرا معرفت نوکی حقوقی اگر بلند گردد این عامل پیشروی جامعه است و پرزیدنت هم بیهوده نگفتند در یکی از برآمدهایشان که رعایت قانون باید به عادت هر یک شهروند تبدیل یابد و از این به عادت شهروند تبدیل یافتن رعایت قانون وابستگی دارد از دانستن قانون. نقش محمودزاده محکم در رشد علم حقوق شناسی، بلند برداشتن مقام حقوقی شهروندی و آماده نمودن متخصصان درجه عالی خیلی کلان است. او میگوید که موفقیت‌های انسان در آن حالت نصیبش میشوند که او عائله سالم داشته باشد، او را در همه حالت دستگیری کرده تواند. خوشبختانه در پیراهه تقدیر او را همسری خوب و فرزندان مهربان نصیب گشتند که امروز در بخش‌های گوناگون خواجگی خلق کار و فعالیت دارند. من فکر میکنم که پیراهایی که من به سر بردم این راهی درست بود و درست حساب میکنم، زیرا علم آموختن با یک شخص یک الهام همیشه میبخشد و شخص ایجادکاری ifade میکنند، ظهور میکنند. چیزی نو را میبینید، چیزی نو را پیشنهاد میکنید. برای اینکه علم حقوق این پیشنهاد است، پیشنهاد به قانونگذاری. نتیجه علم را ما در قانونگذاری میبینیم. اگر یک پیشنهاد شما در جاده علم در تجربه عملی استفاده شود، البته خود را خوشبخت حساب میکنید. من یک مثال آوردن میتونم. وقتی که در بسیار مملکت‌های دنیا سفر میکردیم، به خلاصه آمدیم که در تاجیکستان نیز باید و بررسی پرونده های اولیوی دقتی مخصوص داده شود، زیرا در اینجا تقدیر حیات شخص حل میگردد. با این مقصد پیشنهاد کرده بودیم که کلیگای سودی آید به پرونده های اولیوی تاسیس داده شود. این علم است و خوشبختانه این پیشنهاد قبول گردید. امروز در سود عالی مملکت کلیگای سودی آید به کارهای اولیوی تاسیس داده شدند. در سودهای شهر مخصوص سودی‌ها علایده پرونده های اولیوی را بررسی میکنند. البته این نتیجه آن زحمت‌های علمی که ما پیشنهاد کردیم برای عملیه. و البته در جاده عائله من خود را خوشبخت حساب میکنم. صاحبی ما با همسر عزیز خود صاحبی 3 فرزند و 10 نبیره هستیم که این البته خوشبختی انسان است. محمودزاده امروز از روزگاری به سر برده، تقدیری نصیب گشته و دوستان خوب و نزدیکان مهربان شکرانه میکند. او شکرگزار از آن است که توانسته تا جای برای خلق و وطن خویش خدمت کرده باشد. نه همه آن آرزوهایی که داشتیم عملی شدن و عملی شدن هم غیر امکان است البته، لیکن به هر صورت من بسیار خود را خوشبخت حساب میکنم که در همین جاده به بسیار نتیجه ها موفق شدم.